دکتری فامیل رمیش سخت تاو و سردردی داره. امزو وقت که در استرالیا آماده مشتری دکتر را ندیده. مشتری از یک دوست خو دیپک مشوره میگره که او از 2 سال در استرالیا زندگی مونه. دیپک رمیش را موگه که او یک اپوینمنت جور کنه که بار دکتری فامیل را بینگرنه و ترجمان بخواه. رمیش دیپک را موگه که او میخواه که شفاخانه باره و یک دکتری خوب را بینگرنه. نکیو تر دکترها که چند در شفاخانه کار کده باشه و در یک کلینیک کار مونه زیاد استه، مثل که در ملکای زونا میرقم موشه. دیپک رمیش را موگه که در استرالیا مردم باید خوب ماهری دوا باشه تا که بتنه به حیثیت یک دکتری فامیل کار کنه. در زبانی عام جنرل پرکتیشنر و جی پی در کلینیک و دکتر در شفاخانه موگه. دیپک رمیش نموگه که در اول او باید دکتری فامیل را بینگرنه وقت که صحتش خوب نباشه. رمیش یک اپوینمنت جور مونه که بوره دکتری فامیل را بینگرنه. وقتی که مشتری در کلینیک موره در ریسپشن نام خومیدیه و او را گفته میشه که مثل دیگرا در انتظارگاه منتظر بشه. بعد از چند دیر منتظر ششتو دکتری فامیل نام مشتری را میگره و او را ترجمان در کمره شخصی دکتر موره. دکتری فامیل یک مقدار سوالات پرسان مونه، حرارت جانش میگره، گلون و فشار خونش معاینه مونه. دکتری فامیل رمیش را موگه که آزمایش خون کنه. دکتر فامیل او را یک خط میدیا که کجا بوره آزمایش خون کنه. دکتری فامیل رمیش را موگیا که یک اپوینتمنت طولانی باید قد ترجمان بگره تا که در دیگه اپوینتمنت او پوره تاریخچه صحیح و ریپور از آزمایش خونش معاینه کنه. رمیش برای آزمایش خون در یک دیگه کلینیک موره و او را گفته موشه که نتیجه شی در دکتری فامیل تو رسنده موشه. با مطابق قانون استرالیا دکتری فامیل و ترجمان بغیر اجازت از شما قد کسی دیگه نمیتنه که معلومات شخصی شما بگیا تا که اجازت شما نباشه. بعض اوقات دکتری فامیل بزای آزمایش خون میگره. این خون را صرف برای مقصد طبی استفاده میشه. بعض اوقات جی پی شما را اکس ری شما هم ضرورت میشه. اگر شما قد مرد دکتری فامیل خوش نیستین، شما باید زن دکتری فامیل را بینگرنین وقتی که اپوینمنت جور منین. وقتی که دکتری فامیل را بدل منین، دکتری فامیل خود را بگین که تاریخچه صحیح شما انتقال بدیا. ای کاری نو دکتر فامیل شما را کمک میشه که تاریخچه صحیح شما را بفهمه. همه وقت تلفون و نمبر و آدرس دکتری فامیل شخصی خو قد خو بلین. اگر شما یک سوال دارین یا یک قسم کمک دکار دارین، قد لوکل کمیونیتی سنتر یا کمیونیتی هیلت کلینیک ارتباط بکنین. برای امرجنسی 000 زنگ زده امبولانس بخواین. ترجمان بخواین اگر ضرورت داشتین. صحتمند زندگی. صحتمند زندگی کدو از خانه شروع میشه که آدم غذاهای صحتمند بخوره. همه وقت منی غذاهای خوب میوه، سبزی و آو استعمال کنین. در استرالیا از نل یا آبجو آو خوردو محفوظ است. از او غذا یا مشروب نخورین که زیاد چرب و شکر داره، چون وزن چون بسیار جلدی زیاد میشه و وجه یک بلوگ مریضی ها میشه، مثل مرض شکر و فشار خون. اولادهایشم غذاهای خوب ضرورت داره برای صحتمند زندگی کدو. مشروب و جوس اولادهای خو ندین، ای دندان و وزن چه متاثر مونه. شیر مادر برای اولادها از تمام خوب است. بازم اگر شما فرموله استفاده مونین، فکر شما باشه که ای به مطابق نسخه بلیتین باشه. ای لازم است که آدم چالاک باشه و هر روز یک قسم ورزش کنه. کم در آفتاب برو شدو برای ویتامین دی گرفتو بسیار زیاد خوب است. ویتامین دی کمک میشه که استخوانشون مضبوط کنه. اولادهای خود یک کاری طبیعی سرگرم کنین. تشویق کن برای بازی که در استرالیا مشهور است.
ای بسیار زیاد ضرور است که بچه های شمنه غذا هایشی میوه یا ساندویچ قد یکو غذای صحتمند باشه و تشویق کن اونا را که آو بخوره. سامانی شخصی مثال توال و توتبرش خو اشتراک نکن. همه وقت دست خوبشین و خوشکین. از یکو چیز خوردو پیش یا بعد از اشتراک دو. تشویق کن اولاد های خو که ای خوب عادت را پیدا کنه. همه وقت دان خوب پوش کن وقتی بینی میزنین یا سلفه منین. در جای مردمی توف نکن. ای ثقافتی در استرالیا قبول نیه. ای لازم است که صحت خو در ترتیب وار معاینه کنین. اگر شما زن استین شما باید هر دو سال بعد پپ سمیر تست کنین. اگر شما سال شم از 40 بال است شما باید در هر دو سال سینه خو معاینه کنین. اگر شما مرد استین و سال شم 40 بال است شما باید خواهی خو معاینه کنین هر دو سال بعد از دکتری فامیل. اگر شما جنسی فعال استین و از یک زیاد رفیق درین شما باید کندوم استفاده کنین. شما میتونین که از دواخانه یا سوپرمارکت بخرین. قد دکتری فامیل یا کمیونیتی هلت نر صحبت کنین اگر شما یکو سوال دارین از بابت ناجوری هایی که از جنسی فعالیت پیدا میشه. همه وقت در رابطه باشین قدک دیگه خو. اگر شما و دیگه افراد های فیملی یکو قسم معامله یا باز دارین شما میتونین که کمیونیتی هلت سنتر ریلیشنشیپ آسترالیا رفته از خدمت هایش استفاده کنین. یک صحتمند فامیل یک خوش فامیل است. اگر شما یک سوال دارین یا یک کمک دکار دارین قد لوکل کمیونیتی سنتر یا کمیونیتی هلت کلینیک ارتباط بگیرین. برای امرجنسی 000 زنگ زده امبولنس بخواین. مسونیت یا ایمیونایزیشن. ریتا بسیار زیاد خوش است چون تازه در شفاخانه یک صحتمند دختر تولد کده. وقتی او از شفاخانه رخصت موشه نرس درباره مسونیت اولاد شی موگه و یک کتابی آبی می دیا. ریتا باید ای کتاب را پیش خو بیله. بعد از 4 روز یک مادری و یک نرس زوستو در خانه شی مایه و ریتا و اولاد را معاینه مونه. او پرسان مونه که کتاب آبی را توخ کنه. نرس توضیح می دیا که در استرالیا تمام بچه ها از پیدایش تا 4 سال را یک ترتیبی سوزن میزنه که او را مسونیت مگیه. این مسونیت بچه ها را از بد ناجوری حفاظت مونه مثل سرخک و پولیو. نرس مگیه که طفل باید تمام سوزن ها را بزنه و باید کتابی آبی را هر دفعه قد خوب ببره که طفل را بلده سوزن زدن ببره چون او در کتابی آبی یادداشت ممنه. اولاد ریتا وقت 2 هفتگی شد او اولاد خود پیش مادری و نرسی زوستو برای مرتب معاینه مبره. نرس بچه را وزن مونه و قد شمیگره و یک بلوک سوال پرسان مونه که اولاد چطور است و چی رقم برخورد مونه. نرس برای ریتا درباره مسونیت توضیح می دیا و موگیا به حیثیت مادر شی شما میتنین که آیا بچه را مسون شونه یا نه. نرس ریتا را یک کاغذ می دیا که فهرست شفاخانه در نزد خانه شی است که اونجین نونو را ببرا و مسون کنه و یادداشت می دیا که کتابچه آبی را ببرا. نرس موگیا که ای بسیار لازم است که او دیگه اولادخای هم ببره و در که در استرالیا پیدا نشده و دکتر فامیل را نشو بدیه. ریتا دیگه اولادخای هم خود در مرکز صحیح مبره و مسون مونه. ریتا و شوهرشی هم خود خو مسون مونه. اگر شما در مملکتی خود خو هم مسون کده باشین بازم باید خود خو معاینه کنین و اگر ضرورت بود مسون هم کنین. فکر شون باشه که کتابچه آبی را قد خوب ببرین وقت که برای مسونیت مورین. ای بسیار لازم است که یادداشت مسونیت را در یک جای محفوظ بلین. بعض اوقات بعد از مسونیت شاید اولاشم احساس خوب نکنه و ای باید دیر نره. بعضم اگر شما پریشان مونه از نزدیک خانه یکو نرس یا مادری یا از یکو دواخانه پرسان کنین. اگر شما از استرالیا بیرون پیدا شدین قد دکتر فامیل خود توره بگین از بابت مسونیت. اگر شما از ملک برو مورین قد دکتر فامیل خود توره بگین که شما را مسونیت مسافرت کنه تمام فامیل شم.
اگر شما یکو سوال داشتین یا یکو کمک دکار داشتین قد لوکل کمیونیٹی سینٹر یا کمیونیٹی ہیلتھ نرس ارتباط بکرین، برای امرجنسی 000 را زنگ زده امبولنس بخواین. ترجمان بخواین اگر ضرورت داشتین. صحت دماغی مادور یک پناه دهنده د استرالیا 3 سال پیش آمده و او د آمدگیشی یک بلوک کمیت ها تقدیم کرده. مادور د ملک خود خو معلم بود و او میخواست که در استرالیا هم معلم جور شونه، مگم او تبالی انگلیسی یاد میگره. ای بسیار سخت است که او به حیثیت یک معلم کار پیدا کنه. دیگه او بسیار زیاد احساس ناخوشی منه و زندگی از او روز در روز سختتر تیر شده رایی است. دوستی مادور حسن مینگرنه که چی قدر او ناخوش است و باره نفرها گپ میزنه که کمکی مادور را میتنه. مادور حسن را موگیا که او نمیخواه که قد کسی دیگه در باره زندگی شخصی خو تورا بگیا، چون او از این کمزوری خو بسیار زیاد احساس شرمندگی منه. حسن مادور را موگیا که او باید شرمندگی احساس نکنه. احساس غم و قد مردم اختلاط کردن او را کمزور نمونه و مادور رموگیا که او در استرالیا از 4 نفر یک نفر امی مسئله را داره و کمک خواسته میتنه تا که احساس خوب کنه. مادور لوکل کمیونیتی سنتر را زنگ میزنه و قد کانسلینگ اینتیک سرویسز هم تو رموگیا. بعدن او قد یک کانسلر تام اپوینتمنت جور منه. مادور قد تام درباره مشکلات خود توره مگیا و تام را اجازت میدیا که قد داکتر فیملیشی درباره ازی توره بگیا تا که هر دویش یک جای شده مادور را کمک بیتنه. مادور برای کانسلینگ یا مشورت کردن هر هفته تام را میگرنه و دوا ضد دیپریشن میگره که نسخه از طرف داکتر داده ده. قد دوا و کانسلینگ و آل زیاد خوب احساس مونه و از زندگی دوباره لذت مبره. صحت دماغی خو نظر انداز نکن. مسئله صحت دماغی شما بسیار سنجیده مسئله است. همه وقت که دکتری فامیل، کانسلر یا کمیونیتی هلت نرس اختلاط کنین، وقت که احساس ناخوشی کدین و نتنستن که قد روزانه زندگی خو ردا کنین، یک بلوک خدمت ها در شفاخانه است که شما برای کمک رفته میتنین و یک بلوک از او سرویس ها مفت است. اگر شما برای صحت دماغی یکو کسی دیگه پریشان استین و شما کمک میخواین، شفاخانه نزدیکی را زنگ بزنین، سایکیاتریک ترایج یا CATT تیم را بگین. اگر شما یکو سوال داشتین یا یکو کمک دکار داشتین، قد لوکل کمیونیتی سینتر یا کمیونیتی هلت کلینیک ارتباط بگیرین. برای امرجنسی 000 زنگ زده امبولنس بخواین. ترجمان بخواین اگر ضرورت داشتین.